تو این سوال میگه که اگر 5 تا قطعه چوب با سطح مقطع 1.5 در 6 اینچ توسط این پیچ ها به هم متصل شده باشه و فاصله پیچ ها در جهت طولشون 9 اینچ از هم دیگه باشه، با در نظر گرفتن اینکه قرار یک نیروی برشی 2000 پوند رو به پایین یا به صورت عمودی به این تیر یا به این مجموعه وارد بشه، اگر تنش مجاز برای برش پیچ 7500 PSI باشه، قطر مورد نیاز برای پیچ ها رو حساب کنید. خب میدونیم که بایستی از رابطه نیروی برشی یا VQ به I استفاده بکنیم. خب بریم مقدار I رو اول حساب کنیم، ببینیم مقدار I چی میشه برای این سطح مقطع. برای که مقدار I رو پیدا کنیم من اول بایستی مرکز سطح این مجموعه رو پیدا بکنم. خب مبدأ مختصات رو این پایین در نظر بگیریم. این هم جهت Y، مقدار Y میشه Y بار به اصطلاح، میشه سیگما I Y تقسیم بر سیگما I تقسیم بر مجموع سطوح. خب Y بار می شود، سطح ها رو هم اسم گذاری بکنم، سطح 1 2 3 4 و 5. خب سطح شماره 1 اگر مبدأ این پایین باشه، مرکزش فاصلش تا پایین مقدارش میشه چقدر؟ چون طول هر کدوم از اینها 6 هست، وسط این مقدار میشه 3 و 1 و 2 هم بهش اضافه میشه 5 اینچ. پس فاصله سطح شماره 1 تا پایین 5 اینچ هست. خب پس می نویسم 5 ضرب در مساحتش که 1.5 ضرب در 6 اینچ هست. ضرب در 2 هم میذارم به خاطر اینکه سطح 5 با سطح 1 مثل هم هستند. پس ضرب در 2 به اضافه، خب سطح شماره 2 رو بنویسم. سطح شماره 2 فاصله مرکزش تا مبدأ چقدر هست؟ خب به اندازه 1 اینچ کمتر از سطح شماره 1 هست. پس سطح شماره 2 فاصلش میشه به جای 5 بایستی بذارم 4. پس به اضافه 4 مساحتش 1.5 ضرب در 6 ضرب در 2 هم میذارم به خاطر اینکه سطح شماره 2 و سطح شماره 4 مثل هم هستن. به اضافه خب سطح شماره 3 هم که فاصلش تا پایین میشود 3 اینچ وسطش هست، 3 ضرب در 1.5 ضرب در 6 تقسیم بر مجموع مساحت ها. ما 5 تا قطعه چوب 1.5 در 6 اینچی داریم. خب این مقدار رو اگر حساب کنیم، مقدار وای بار می شود 4.2. خب پس از پایین اگر به اندازه 4.2 به سمت بالا حرکت بکنیم، مقدار وای بار می شود تقریبا همچین نقطه. این فاصله هست 4.2. خب این مقدار وای بار. حالا بریم مومنت اینرسی رو حساب کنیم. برای مومنت اینرسی حساب کردن I برابر با سطح شماره 1. سطح شماره 1 مومنت اینرسیش میشه 1/12 عرضش ضرب در ارتفاعش به توان 3، 1/12 BH3. خب به اضافه نیاز به انتقال هم داره، مرکزش اینجا هست. از قضیه انتقال موازی اگر استفاده بکنیم، فاصلش تا پایین میشه 5 اینچ بود فاصلش. خب 4.2 ازش کم بکنیم، فاصله این دوتا از هم به دست میاد، میشه 8. پس میذارم به اضافه AD2 در اصل به اضافه 1.5 ضرب در 6، فاصلش هم 8 به توان 2. کل این رو ضرب در 2 میکنم به خاطر اینکه سطح شماره 1 سطح شماره 5 هم شبیهش توی شکل هست. خب به اضافه برای سطح شماره 2 میشه دوباره 1/12 1.5 ضرب در ارتفاع به توان 3 به اضافه. خب سطح شماره 2 مرکزش اینجا هست، فاصلش تا پایین هست 4 اینچ، 3 اینچ خودش هست، 1 اینچ هم این پایین میشه 4 اینچ. خب 4 اینچ فاصلش تا محوری که ما مومنت اینرسی رو اونجا میخوایم میشه 2 چون فاصله این محور بوده 4.2 اختلافشون میشه 4 اینچ. البته 4 اینچ رو به زیر این هست، یعنی زیر این بایستی من بکشم، اختلافشون در هر صورت میشه 2.
خب پس به اضافه مساحتش که هست 1.5 ضرب در 6 ضرب در 2 دهم به توان 2 به اضافه عادی 2. خب ضرب در 2 هم میذارم به خاطر اینکه سطح شماره 2 سطح شماره 4 رو هم شبیهش توی شکل هست. ضرب در 2 به اضافه یه سطح شماره 3 مونده که میذارم به اضافه 1/12 BH3 1.5 ضرب در 6 به توان 3 به اضافه. خب سطح شماره 3 مرکزش وسطش هست، فاصله تا پایین 3 اینچ، اختلافش تا محوری که تنش رو که مومانیرسی رو حلش میخوایم میشه 1.2 4.2 منهای 3 میشه 1.2. پس به اضافه برای انتقالش میذارم به اضافه مساحتش ضرب در فاصله شون به توان 2. خب این مقدار رو اگر حساب بکنیم مقدار مومانیرسی میشه 60/2. خب مقدار مومانیرسی هم پیدا شد. حالا بریم سراغ محاسبه نیروی برشی و محاسبه قطر در اصل پیچ ها. برای این مجموعه احتمال داره که این مجموعه از بین سطح شماره 1 و 2 برش اتفاق بیفته. 1 2 3 4 اینها سطوحمون هست، تخته‌های چوب هست. بین سطح 1 و 2 اگر بخواد اتفاق بیفته بریم کیوی سطح 1 رو حساب کنیم. کیوی سطح 1 کیوی بین 1 2 در است. کیوی بین 1 2 میشه چی؟ کیو هست آ ضرب در وای بار. خب آ مساحتش که میشه 1.5 ضرب در 6 ضرب در وای بار. خب وای بار فاصله مرکز سطحش هست تا مرکز سطح کل جسم که مرکز سطح کل جسم از این پایین فاصلش بود 4.2. خب فاصله مرکز سطح 1 تا پایین هم بوده 5، پس اختلافشون میشه 8 دهم. پس 1.5 ضرب در 6 ضرب در 8 دهم در از آ ضرب در وای بار. 1.5 ضرب در 6 ضرب در 8 دهم. مقدارش میشه 7.2 اینچ به توان 3. اگر که بخواد این مجموعه از بین 2 و 3 ببره، این پیچ از بین 2 و 3 ببره، خب کیوی 2 و 3 رو حساب کنیم ببینیم چه وضعیتی پیدا میکنه. کیوی 2 و 3 میشه کیوی 1 2 به اضافه این سطح شماره 2 در از کیوی 1 2 رو میتونیم در حساب کنیم میتونیم به اضافه سطح کیوی بین 2 و 3 بین چوب 2 و 3 رو حساب کنیم. خب کیوی 1 2 به اضافه این کیوی قطعه شماره 2 رو چجوری حساب کنیم؟ میشه مساحتش که هست 1.5 ضرب در 6 ضرب در خب فاصله مرکز سطحش که تا پایین هست 4 اینچ تا مرکز سطح کل جسم یعنی 2 دهم فاصلش کمتره، 2 دهم پایین قرار داره. خب پس میشه ضرب در منهای با 2 دهم. منهای با 2 دهم. خب این کیو رو اگر حساب بکنیم میشه 5.4 اینچ به توان 3. خب مشخصه که بین 1 و 2 به خاطر اینکه کیوی بیشتری داره پس برش بین 1 و 2 اتفاق میفته. پس من با در نظر گرفتن اینکه برش بین 1 و 2 اتفاق میفته بقیه مسئله رو حل میکنم. خب اگر بین 1 و 2 اتفاق میفته کیو برابر با وی کیو تقسیم بر آی هست. میتونم اینجا جایگذاری بکنم. وی نیروی برشی هست. نیروی برشی رو داریم 2000 تا. پس 2000 پوند توی صورت سوال داده. کیو رو داریم به مقدار 7.2 تقسیم بر آی موانعسی رو داریم 160/2. این کیویی که کیوی نیروی برشی هست که بین سطح 1 و 2 اتفاق میفته. این مقدار رو اگر حساب بکنیم میشه 89/9. خب این کیو متاش گفته که فاصله بین پیچ ها 9 اینچ هست، یعنی نیرویی که به هر پیچ وارد میشه برابر هست با پس بذارم F بولت برابر با 89.9 نیروی برشی ضرب در فاصله بین پیچ ها ضرب در 9. این مقدار رو اگر حساب بکنیم یا به اصطلاح این هست کیوی ضرب در S دیگه فاصله بین پیچ ها. این مقدار اگر حساب بکنیم می شود 809/1 یعنی به هر پیچی 809/1 پوند
نیرو وارد میشه. خب میتونم بیام بگم تنش برابر با نیرو به سطح مقطع. صورت سوال گفته که تنش مجاز تحملی برای هر پیچ 7500 PSI هست. پس میذارم 7500 PSI برابر با نیرویی که به هر پیچ وارد میشه چقدر هست؟ 809.1 پوند. و تقسیم بر مساحت چقدر هست؟ مساحت یه پیچ پی ضرب در D2 چهارم که چهارش میاد توی صورت قرار میگیره. خب میتونیم از این رابطه قطر هر پیچ رو حساب کنیم. قطر هر پیچ رو اگر حساب بکنیم میشه ممیز 371 هزارم اینچ. پس برای هر پیچ ما قطری معادل 371 هزارم اینچ لازم داریم.